او در ایام پیران سالگی خود در نتیجه تحقیقات و جستجوهای زیاد جای تولد، وفات و محل دفن اساسگزار نظم کلاسیکی تاجیک ابو عبدالله رودکی را در دهه پنجرود ناحیه پنجکند یافت که حالا در آنجا مقبره زیبای ساخته شده و موزه دولتی تأسیس یافته است. او جای تولد دانشمند بزرگ و نامدار خلق تاجیک ابو علی ابن سینا دهه افشنه را معین کرد. درباره آثار ارخئولوژی قدیم که تا زمان ما باقی مانده‌اند، درباره این یادگاری‌های گرانبهای استادان زبردست گذشته، از جمله درباره مقبره بنیانگذار دولت تاجیک اسماعیل سامانی تحقیقات مهم به عمل آورد. او که به مدنیت خلق‌های تاجیک و ازبک وقوف کامل داشت، در هر دو زبان اثرهای بدیعی و علمی آفریده است. بزرگترین عالمان، ادبیات شناسان، زبان شناسان و تاریخ نگاران تاجیک و ازبک خود را با افتخار تمام شاگرد وی می شمارند. عینی دکتر علم‌های فیلولوژی، عضو افتخاری اکادمی فن‌های ازبکستان، خادم خدمت نشان داده علم تاجیکستان، در تیار کردن کادرهای علمی نامزد و دکترهای علم فعالانه اشتراک داشت. عینی می گفت به هر یک از مایان در مکتب‌ها معلم بودن شرط و لازم نه، اما آموزگار مردمان شدن به هر یک از ما لازم و شرط است. شنیدن لکسیاهای پروفسور عینی را دانش آموزان تمام فاکولتی‌ها آرزو می‌کردند. او ذهن و قوه حافظه فوق‌العاده داشت. او را بر حق قاموس زنده و گویا می‌شمردند. در تئاتر اپرا و بالت تاجیک که حالا به نام عینی نامیده شده است، جشن 70 سالگی زادروزی وی برپا گردیده بود. در این روز پارتیا و حکومت خدمت‌های عینی را در نزد خلق و مملکت به اعتبار گرفته او را به دومین نشان لنین سزاوار گردانید. بنا به عادت و تعامل ملی به وی طاقی و جامعه نو پوشاندند. عمری دراز، عمری پرفیض و پربرکت آرزو کردند. راهی که عینی طی کرده، تقدیری که او از سر گذرانیده است، راه و تقدیر خلق تاجیک می باشد. ثروت‌های معنوی خلق تاجیک منبع و سرچشمه ایجادیات وی گردیدند. رفیقان مهربان، من این همه مهربانی و قدرشناسی های پارتیا، حکومت و خلق را از نام ادبیات سویتی تاجیک که یک قسم جدا نشونده ادبیات سویتی عالم شمول است قبول نموده. امیدوارم که در ادای شکران و منتداری عملی این غمخواری ها و احترام ها کلکتیف نویسندگان و من یاری دهم تا هست ز جانم رمق کار من این است. غیر از اثرهای بیزوال بدیعی خود، استاد راجع به ایجادیات کلاسیکان ادبیات فارس تاجیک ابو عبدالله رودکی، ابو علی سینا، فردوسی، شیخ سعدی، واصفی، بیدیل اثرهای گرانبها باقی گذاشت. استاد دانشمند زبان تاجیکی، زبانشناس نکته سنج بود. خدمت استاد در تکامل و انکشاف زبان ادبی تاجیک خیلی بزرگ است. عینی تاریخ شناسی اولین ما بود. استاد با چرک‌های تاریخی خود تاریخ امیران منقید، تاریخ انقلاب بخارا به علم تاریخ شناسی سویتی تاجیک اساس گذاشته است. استاد با آموختن تاریخ حرکت‌های آزادی‌خواهانه خلقی اهمیت محسوس می‌داد. با چرک‌های بدیعی تاریخی استاد قهرمان خلق تاجیک تیمور ملیک اشیای مقنع که در زمانهای جنگ بزرگ وطنی به تب رسانده شده بود حالا هم قیمت خود را گم نکردند. استاد راجع به تاریخ صنعت معماری و موسیقی نیز اثرهای گرانبهای ایجاد کرده است. خلاصه استاد عینی
در همه ساحه‌های علم‌های جمعیت شناسی و گومانیتری خدمت شایسته. سال 1951 در تاجیکستان اکادمی فنها تأسیس یافت. عالمان نمایان و برجسته اتفاق سوویتی برای اشتراک در این حادثه مهم به دیار ما تشریف آوردند. قرار پارتیا و حکومت را رفیق رسولوف اعلان کرد. به شرافت سیاست خردمندانه لنینی پارتیامان به مناسبت موفقیت‌های کلان در ترقیات اقتصادیات، علم و مدنیت که در خانواده برادرانه خلق‌های SSSR به دست آورده شده است، شرایط تشکیل نمودن اکادمی فنهای ریسپوبلیکا مهیا گردید. با مدد عالمان روس از کادرهای ملی، کارمندان علمی به وای رسیدند. اکادمی پاولوفسکی تکلیف کرد که نخستین پرزیدنت اکادمی فنهای تاجیکستان صدرالدین سید مرادزاده عینی انتخاب شود. اولین مجلس پرزیدیوم اکادمی فنهای تاجیکستان تحت ریاست صدرالدین سید مرادزاده عینی نقشه وسیع انکشاف ساحه‌های گوناگون علم ترتیب داده شد. خدمت استاد عینی در ساحه زبان پیش از همه عبارت از این است که وی زبان ادبی هزار ساله را به زبان زنده خلقی نزدیک آورد و از جانب دیگر زبان خلق را مهمترین عنصرهای زبان زنده را صیقل داده، سفته کرده به درجه زبان ادبی کلاسیکی رسانید. این هم از طرف او یک قهرمانی بود. نسل جوان ادیبان سالهای 50 خوشبختند که تعلیم گرفتن از استاد عینی و ملاقات با وی به آنها نصیب گردیده است. عینی همیشه سخنان گارکی را به جوانان خاطر رسان میکرد. نویسنده نباید زبان ویران، نادرست و بیسوادانه را به مطبوعات برارد، بلکه نویسنده باید در چنان زبان اثر آفریند که طلبگان وقت خواندن آن دانشی را که در ساحه زبان به دست آوردند ویران نکرده، بلکه بهتر و مستحکمتر گردانند. او به خوانندگان جوان خود هم این را تلقین میکرد. عینی ملاقات با خوانندگانش را کاری خیلی مهم و مسئولیتناک میشمرد و در این باره هم به گارکی پیروی میکرد. ادبیات تاجیک نیز با ریسپوبلیکا با تمام مملکت هم قدم پیش میرفت و هر یک اثر نویسندگان یکی از حادثه های مهم حیات را عکس میکنند. هر یک اثری نو، هر یک نامی نو در میدان ادبیات عینی را خرسند و سربلند میگردانید. او در کار برقرار گردیدن نرم‌های زبان ادبی فعالانه اشتراک داشت. عینی میگفت کار دویمی که من در دل خود ضرور شماریده اجرای آن را وظیفه ناگزیر خود می شمارم، کار کردن در بالای وزن شعر تاجیکی است. فکری درباره این مسئله کار کردن در من بعد از آن که زمان و جوانان ما شکل‌ها و وزن‌های نو را طلب کردند قوت گرفت. در جشن 75 سالگی استاد کهنسال ادبیات و علم تاجیک میرزا ترسونزاده گفت عینی تمام ثروت 1000 ساله مدنیت تاجیک را فرا گرفته سرودی عالی محبت به انسان، محبت به روشنایی و سعادت را تا به روزهای خوشبختانه و پرانوار ما آورده رسانید. صاحب جشن ما استاد عینی به سبب بیماری در مجلس ما اشتراک کرده نمیتواند. ما حالا سخنان او را با رادیو میشنوانیم. رفیقان عزیز و مهمانان محترم، رخصت دهید با پرتیه
من که از 75 ساله عمر تا حال به سر برده خود 40 سالش را در زمان بی‌ادبی و عملی تاریک گذرانیده، تنها در دوران سویتی چشم گشاده روز روشن را دیده، تربیت یافته خدمت عاجزانه کردم از طرف پارتیا، حکومت و خلق. این همه حرمت‌ها، غمخواری‌ها و مهربانی‌های پی در پی بی اندازه دیدم و دیده ایستادم. 15 ایولی سال 1954 صدرالدین سید مرادزاده عینی چشم از جهان پوشید. در ظرف این چند سالی که از وفات عینی می‌گذرند، در اطراف مقبره‌اش پارکی به نام وی به وجود آمده است. یک مشت خاک زادگاه او ساکتری را به خاک مدفنش آمیختند. من هر قدر به خصلت و عالم معنوی چهره‌های مثبت در آثار عینی بیشتر دقت کردم، در تمثال آنها پیش از همه خود مؤلف را دیدم. نجابت و خردمندی او، تحمل نداشتن او به هر گونه بی‌عدالتی، اراده متین و مردانگی او، صداقت او به خلق خود، وطن پروری و روح اینترنشنالی او را دریافتم. عین این صفت‌های عالی معنوی خود را در سیمای بهترین قهرمانانش مجسم گردانیده است. او به کسانی که در اطرافش بودند این حسیات عالی را تلقین می‌نمود و آنها را در این روح تربیت می‌کرد. که صدرالدین عینی به تاریخ مدنیت نوی خلق‌های آسیای میانه گذاشته است خیلی مهم و بزرگ است. بنیادگذار ادبیات سویتی تاجیک، یکی از اساسگذاران ادبیات سویتی ازبک، ارباب برجسته علم، او همیشه آموزگار ما بود و حالا هم بهترین معلم ما، راهنمای خردمند جوانان ایجادکار ماست. عینی تربیتگر عامه وسیع خوانندگان سرملت ما می باشد. И до сегодняшних дней остается нашим учителем, мудрым наставником творческой молодежи, тонким воспитателем широкой многонациональной читательской аудитории. پرزیدنت اکادمی فنهای تاجیکستان رفیق آسیمی خوانموزی عینی را می‌کشاید. عینی برای ما پیش از همه همچون انسان عزیز و گرانقدر می باشد که در شفق سحرگاهان انقلاب با خرد، با دل و با تمام هستی خود از فرارسیدن دوران نو به وجود آمدن ساخت نوی جمعیتی مژده رسانید. مختار اویزوف هرچند از وی 25 سال خورد هم باشد، ولی هر دوی آنها هم سردار و سردفتر ادبیات سویتی، ادبیات پروفسیونالی تاجیکستان و قزاقستان می باشند. و فکر من ایجادیات آنها نه فقط به خلق‌های تاجیک و قزاق نگرانیده شده است. ایجادیات عینی را در مقیاس وسیع‌تری تحت ملاحظه قرار دادن لازم است. تمام شرق سویتی عینی را پدر ادبیات خود می شمارند. Весь Советский Восток считает его отцом. در مسکو در مجلس کمیته عمومی اتفاقی جشن عینی رئیس سویت وزیران ریسپوبلیک تاجیکستان رفیق نبیف برآمد کرد. او درباره تدبیرهای گذرانیدن جشن 100 سالگی عینی در تاجیکستان معلومات داد. شاعر خلقی تاجیکستان میرزا ترسونزاده خبر داد که جشن 100 سالگی عینی با قرار یونسکو در تمام دنیا به طور وسیع قید کرده می شود. رئیس کمیته عمومی اتفاقی تشکیل جشن، کاتب یکم پراولین اتفاق نویسندگان SSSR گیورگی مارکوف گفت: محصول ایجادی عینی
تنها به ادبیات تاجیک تعلق نداشته، بلکه به تمام ادبیات‌های ملی سوویتی ما، به ادبیات روس، اوکراین و گرجی، به تمام 78 زبانی که ادبیات سرملت حاضره سوویتی ایجاد کرده می شود تعلق دارد. من باوری دارم رول ایجادی، تجربه خیلی بزرگ ایجادی و منبع سرشار است که ادبیات سرملت سوویتی همیشه از آن فیضیاب و بهره‌مند خواهد شد. Это нержавеющий капитал, который всегда будет пополнять опыт нашей многонациональной советской литературы. نویسندگان در عرفه جشن 100 سالگی استاد عینی به بنای نو کوچیدند. به شرافت غمخواری پارتیا و حکومت تاجیکستان در خانه ادیبان گشاده شد. لایق شیرعلی شعری به عینی بخشیده خود را می‌خواند. با سوال و با جواب و با خطاب زخم‌های پشت عینی مصرع‌های او شدند، آه‌های خشم آلودش ندای او شدند. هر در زندان که بر روی اسیران باز شد، باب آزادی گشود و شعر نو آغاز شد. محاکمه های ایجادی موافق عنعنه دور عینی خیلی سختگیرانه ولی بی‌غرضانه می‌گذرند. فضل‌الدین محمدی مجموعه حکایه‌های نوی خود را به محاکمه همقلمان و همکسبان خود آورده است.